به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. فصل 3. اهداف. چگونه هدف گذاری کنیم؟ در فصل اول اهمیت نظم و انضباط را مورد بحث قرار داده ایم و اکنون از شما می‌خواهم اجرای این ویژگی مثبت را شروع کنید. اگر تاکنون از انجام آن سرباز زده اید، دفترچه یا دفتر یادداشتی را بردارید. از شما می‌خواهم خودتان را از بیننده، خواننده به شرکت کننده و نویسنده تبدیل کنید. تکلیفی که شما در اینجا انجام می‌دهید کمی عجیب است، زیرا انجام آن یک عمر طول می‌کشد. موضوع اهداف است و همانطور که به زودی خواهید فهمید، اهداف توجه فکری همیشگی هستند که همیشه در حال تکامل و تغییر می باشند. چرا باید خودتان را وارد این تجربه سخت کنید؟ زیرا با انجام این کار شما قدم‌های اول را برای توسعه نوعی از زندگی برمی‌دارید. زندگی که همیشه رویای آن را داشتید و هیچ وقت باور نداشتید به واقعیت بپیوندد. خوب، بیایید آن را شروع کنیم. هرچه زودتر این نظم و انضباط را اعمال کنید. زودتر از نتیجه آن لذت خواهید برد و زمانی که نتایج حاصل شوند به شما قول می دهم که حتی ذره‌ای از کار و انضباط زیاد آن ناراحت نباشید. اهداف بلند مدت. در دفترچه یادداشت و یا بر روی برگه‌ای کاغذ عنوان اهداف بلند مدت را بنویسید. وظیفه شما پاسخ به این پرسش است: اهدافم از 1 تا 10 سال آینده چیست؟ کلید انجام مؤثر این تمرین نوشتن بیشترین مورد در کمترین زمان ممکن است. 12 تا 15 دقیقه برای کل این تمرین وقت بگذارید و سعی کنید 50 مورد مختلف را نام ببرید. برای کمک به شروع شما 6 سوال زیر را به عنوان دستورالعمل‌هایی در نظر بگیرید. می‌خواهم چه کاری انجام دهم؟ می‌خواهم چه چیزی باشم؟ می‌خواهم چه چیزی را ببینم؟ می‌خواهم چه چیزی داشته باشم؟ می‌خواهم کجا بروم؟ چه چیزی را دوست دارم به اشتراک بگذارم؟ با در نظر داشتن این 6 سوال در ذهن، به سوال اول پاسخ دهید: از 1 تا 10 سال آینده می‌خواهم چه کاری انجام دهم؟ ذهنتان را آزاد بگذارید. لازم نیست پاسختان مفصل و دقیق باشد. بعداً مفصل‌تر پاسخ خواهید داد. به عنوان مثال، از یک مرسدس بنز خاکستری مدل 380 SL با قسمت درونی آبی رنگ می‌خواهید فقط عدد 380 را بنویسید و به سراغ مورد بعدی بروید. پس از اینکه لیست خود را تکمیل کردید، آنچه را که نوشته اید مرور کنید. حالا در کنار این موردها تعداد سالهایی را بنویسید که فکر می کنید برای دستیابی به هر یک از موارد فهرستتان لازم است. در کنار موردهایی که فکر می کنید در 1 سال یا حدود آن به آنها دست می یابید 1 بنویسید. در کنار اهدافی که فکر می کنید دستیابی به آنها حدود 3 سال طول بکشد 3 بنویسید. و در کنار آنهایی که 5 سال طول می کشد 5 بنویسید و در آخر کنار آن مواردی که حدود 10 سال طول می کشند 10 را بنویسید. حالا ببینید آیا اهداف شما در تعادل هستند یا خیر. به عنوان مثال، اگر متوجه شدید که اهداف 10 ساله زیادی دارید اما تعداد اهداف 1 ساله بسیار کم است، این میتواند به این معنی باشد که شما با به تأخیر انداختن تاریخ دستیابی به اهدافتان از اجبار عمل در زمان حال سر باز میزنید. از سوی دیگر، اگر اهداف بلند مدت بسیار کمی داشته باشید، شاید هنوز تصمیم نگرفته اید که در طولانی مدت چه نوع زندگی را می‌خواهید بسازید. نکته کلیدی در اینجا توسعه تعادل بین اهداف کوتاه مدت و بلند مدت است. به زودی در مورد اهداف کوتاه مدت بحث خواهیم کرد. اینها اهدافی هستند که دستیابی به آنها کمتر از 1 سال طول می کشد.
آیا تا حدی از این ایده داشتن اهداف بیش از حد سردرگم هستید؟ آیا شما فردی هستید که بر یک هدف راحت‌تر تمرکز می‌کنید؟ در واقع دلیل خوبی برای ایجاد لایه‌های مختلف اهداف وجود دارد. بدون وجود اهداف مختلف و متنوع، شما ممکن است دچار مسائلی شوید که برای برخی از فضانوردان آپولو رخ داد. برخی از آنها پس از بازگشت از ماه مشکلات عاطفی عمیقی را تجربه کردند. دلیل: وقتی که شما به ماه رفته اید دیگر کجا می خواهید بروید؟ پس از سالها تمرین، تجسم و پیشبینی پرواز به ماه آن لحظه باشکوه به پایان رسیده بود. به طور ناگهانی به نظر می رسید پایان فرا رسیده است، پایانی بر کار زندگی، و این باعث افسردگی آنها شد. درک خوشبختی دشوار است. به نظر می رسد بهترین راه برای لذت بردن از زندگی به سرانجام رساندن یک هدف و به طور همزمان شروع هدفی دیگر است. ماندن بیش از حد در سر میز موفقیت خطرناک است. تنها راه لذت بردن داشتن وعده دیگر و داشتن آتش و گرسنه ماندن برای آن است. بسیار خوب، حالا که فهرست خود را بررسی و متعادل کرده اید، 4 هدف از هر یک از 4 دوره زمانی 1 سال، 3 سال، 5 سال و 10 سال را انتخاب کنید. اهدافی که شما آنها را مهمترین در نظر میگیرید، حالا شما 16 هدف دارید. برای هر یک از این اهداف پاراگراف کوتاهی بنویسید که شامل موارد زیر است. 1. توصیفی مفصل از آنچه که شما می‌خواهید. برای مثال، اگر آن هدف یک شیء مادی باشد، بلندی، درازا، قیمت، مدل، رنگ و غیره آن را توضیح دهید. از سوی دیگر، اگر هدف شما موقعیت شغلی یا کسب و کاری است که قصد شروع آن را دارید، حقوق، عنوان، بودجه تحت کنترل خود، تعداد کارکنان و غیره را به دقت در مورد آن شرح دهید. 2. چرایی دلیل این که می‌خواهید آن هدف مورد نظر را به دست آورید. در اینجا شما خواهید فهمید که آیا واقعاً دنبال آن هدف هستید یا تنها یک خیال گذراست. اگر نمی‌توانید دلیلی روشن و قانع کننده بیابید، باید این مورد را به عنوان یک هوس، نه به عنوان یک هدف واقعی دسته‌بندی کنید. می‌بینید آنچه شما می‌خواهید یک انگیزه قوی است. تنها اگر دلیل خوبی در پس آن وجود داشته باشد، شاید متوجه شوید که اهدافی که زمانی اهمیت داشتند دیگر آن جاذبه سابق را ندارند، زیرا شما نمی‌توانید به اندازه کافی دلیل خوبی برای دستیابی به آنها پیدا کنید. این نکته خوبی است. انجام این تکلیف باعث می شود تا در مورد اهداف بیندیشید و آنها را اصلاح و تعدیل کنید، و این تمام خواست این تمرین است. کمک به شما برای برنامه ریزی آینده تان. هنگامی که شما 16 هدف خود را مشخص کردید، آنها را در برگه های جداگانه یا دفتری بنویسید و آنها را همیشه با خود داشته باشید. آنها را یک بار در هفته مرور کنید تا ببینید آیا هنوز هم مهم هستند. آیا اقدامات فعالانه‌ای را برای تحقق آنها انجام می دهید یا خیر؟ همانطور که می بینید، هدف گذاری کاری یک دفعه‌ای با نتایج عینی نیست. در عوض این یک فرایند مدام و مادام العمر است. اهداف کوتاه مدت. من اهداف کوتاه مدت را آنهایی می‌دانم که دستیابی به آنها از 1 روز تا 1 سال ممکن است طول بکشد و این اهداف گرچه بنا به ضرورت آنها ساده‌تر از اهداف بلند مدت هستند، اما از اهمیت یکسانی برخوردارند.
یک کاپیتان کشتی ممکن است هدف بلند مدت خود را رسیدن به مقصد نهایی تعیین کند و در عین حال در امتداد این مسیر اهداف کوتاه مدت زیادی هستند که برای سفری دریایی موفقیت آمیز ضروری هستند. حالا دقیقاً مشابه با مورد سفر دریایی، اهداف کوتاه مدت شما باید به دستاوردهای بلند مدتتان مرتبط باشد، اما آنها دارای مزیت متمایزی هستند. من این اهداف را سازندگان اعتماد به نفس می نامم، زیرا تحقق آنها در ادامه راه به شما اعتماد به نفس می دهد. بنابراین زمانی که سخت تا دیر وقت تلاش می کنید و یک وظیفه کوتاه مدت را انجام می دهید، می توانید از پیروزی خود لذت ببرید و برای ادامه سفر خود دوباره الهام بگیرید. به همین دلیل است که از شما می خواهم پروژه های کوتاه مدت خودتان را در دفترچه یا دفتر روزانه بنویسید. سازماندهی آن به عهده خودتان است. برای مثال شما ممکن است آنها را به صورت روزانه، هفتگی یا ماهیانه تنظیم کنید، یا می توانید آنها را به عنوان زیر مجموعه اهداف بلند مدت خود قرار دهید. هنگامی که در کنار چیزی می نویسید کامل شد، وقتی را صرف جشن گرفتن موفقیت خود قرار دهید. این جشن می تواند لحظه ای از بازتاب رضایت به هنگام پایان یک کار کوچک یا پاداشی بزرگ به هنگام دستاوردی باشد. در هر حال حتما زمانی را برای لذت بردن از پیروزی های خود بگذارید. این باعث الهام بیشتر شما می شود. اما همانطور که از شما می خواهم موفقیت خودتان را جشن بگیرید، توصیه دیگری نیز دارم. توصیه‌ای که محبوبیت کمتری دارد. شکست را برای خودتان آزاردهنده کنید. می‌بینید ما از دو نوع تجربه رشد می‌کنیم: شادی برنده شدن و رنج شکست خوردن. بنابراین اگر خودتان را برای رسیدن به یک پروژه آماده کنید اما در واقع زمان خود را به بطالت بگذرانید، این تنبلی شما به ضررتان خواهد بود. مسئولیت رفتارهای مثبت و منفی را بر عهده بگیرید. علاوه بر این، سعی کنید با افراد بیخیال همنشین نشوید. جایی بروید که انتظارات بالا است، جایی که فشار برای انجام کار زیاد است. این نیز بخشی از استراتژی کلی شما برای کسب ثروت و خوشبختی است. سراشیبی: میخواهم شما موفق شوید. به همین دلیل کمی نگران هستم. میدانم که اکثر کسانی که این صفحات را مطالعه می کنند در هدف گذاری و اصلاح آنها پشت کار ندارند. چرا؟ زیرا این کار امری وقتگیر و نیازمند تفکر است. بسیاری از مردان و زنانی هر روز سخت کار می کنند، کاری که لزوماً آن را دوست ندارند. طعنه‌آمیز است زمانی که از آنها خواسته می شود وقتی را صرف طراحی آینده خود کنند. اغلب پاسخ می دهند من وقت ندارم. آنها اجازه دادند که آن یعنی آیندهشان در سراشیبی قرار گیرد. میدانم که اکثر مردم برنامه‌های مشخصی را به وجود نمی آورند، اما شما جزئی از آن اکثریت نباشید. شما نباید تنها با امید داشتن و قیافه‌ای نگران در انتظار رخ دادن اتفاقهای بهتر باشید. چه بخواهید چه نخواهید، شما در حال حاضر یکی از بازیکنان در بازی زندگی هستید و باور کنید اگر اهدافی نداشته باشید که برایشان تلاش کنید، این بازی زندگی بسیار هیجان انگیز نخواهد بود. کسی حاضر به پرداخت پول خوبی برای تماشای بازی نخواهد بود که شما در آن هیچ امتیازی کسب نمی کنید. مردی میگوید من جایی کار میکنم که بعد از اتمام کار دیر وقت به منزل میرسم. باید چیزی برای خوردن داشته باشم.
کمی تلویزیون تماشا کنم تا آرام شوم و به رخت خواب بروم. نمیتوانم تا نصف شب بیدار بمانم و برنامه ریزی کنم و این گفته های مردی است که از پرداخت هزینه های ماشین خود عقب افتاده است. او یک کارگر خوب، یک کارگر سخت کوش و یک کارگر صادق است. اما دوستان، من دریافتم که شما می توانید صادق باشید و تمام زندگیتان سخت کار کنید، اما در نهایت ورشکسته و خجالت زده شوید. باید بهتر از یک کارگر خوب باشید. شما باید بهتر از صادق بودن باشید. شما باید یک برنامه ریز خوب، یک هدف گذار خوب باشید. نوشتن اهداف نشان می‌دهد که شما متعهد به رشد هستید. نشان می‌دهد که شما جدی هستید و برای انجام بهتر شما باید آن را جدی بگیرید. لازم نیست خشن باشید، اما باید جدی باشید. همه امیدوارند که بهتر عمل کنند، اما امید بدون برنامه ریزی روشن در واقع می‌تواند به شما آسیب برساند. همانطور که کتاب مقدس میگوید، امید زیادی به تعویق افتاده دل را بیمار می‌سازد. می‌دانم این یک بیماری است. من در گذشته از بیماری به اسم امید منفعل رنج می‌بردم. این بد است. تنها چیزی که از امید منفعل بدتر است، امید منفعل راضی است. زمانی که مردی 50 ساله ورشکسته است و او هنوز لبخند میزند و امیدوار است، این واقعاً بد است. پس جدی باش. اهداف خود را بر روی کاغذ بنویس. این پیشنهاد من به شما بر اساس تجربیاتم است. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.